خدایی که امروز از گروه متحجر طالب در برابر مردم ما نمیآید که استادگی کنه، دفاع کنه. و همین خدا برای محمد دخترک 6 ساله در حریر ابریشمی میفرستاده. همین خدا مرغ بریان میفرستاده. همین خدا رود نیل را شق میکرده. همین خدا قالینچه را پرواز میداده، مرده را زنده میکرده. به خاطر یک نفر کشته شده میگفته که برین گوشت گاو را بگیرین. او کشته شده قاتل خود را نشان میده. امروز صدها کودک ما میمیره، صدها زن وطن ما حتی در خانه هایی که کار میکنن بالایشان تجاوز میشه. همین خدای بیشرف که امروز میبینه و عمل نمیکنه، یا فاشیستی است که تنها به نفع یهودیان بوده، یا مزدور بنی اسرائیل است، یا غلام علقه گوش بنی اسرائیل است که کودک وطن ما برش ارزش نداره، اما به خاطر یک مقتول بنی اسرائیل میگه گاو را بکشین. آیت میفرسته که این گاو را گوشتش را بزنین در بدن مقتول، میخیزه و چیکار میکنه؟ مرده را زنده میکنه. به خاطر از اینکه چیکار کنه؟ معجزه یک فرد بی سر و پای را به نام عیسی به مردم ثابت کنه. نه، این خدا برای تو نیست. این خدا غلام علقه گوش بنی اسرائیل است. و تو مگر از بنی اسرائیل هستی؟ مگر پدران تو از اونجا بودن؟ مگر مادر تو از بنی اسرائیل بودن؟ مشخص است که اینا تا امروز هم توهم بدبختی و فقیر و از نگاه ذهن فقیر ذهنی هستند و هیچ چیزی برای گفتن ندارن و دشمنی هم میکنن. یک موجود فرسوده ای را به نام خدا در آسمان تلقی کردن، یک موجودی که نه شرف داره نه عزت، و شرف و عزت دیگران هم زیر پا میکنن و با امید از اون منتظر هستن که چه وقت روز حساب میاد و کاوش میسوزه. کثافت اگر در اون روز کسی بسوزه، خدا میسوزه دیگه. من میگم خدا برای این که ما ببخشیمش باید پاهای ما را ببوسه. خدا محکوم است برای ما، حتی اگر وجود هم داشته باشه. حالا که من خدا ناباور هستم، میدونم که خدای وجود نداره.